Bismillahirrahmanirrahim. امروز ما املی چتنی قدرایتر رسیپیشی خشم خاطشیار منوم. املی چتنی برای چوله، پکوړه، سموسه، کباب، دال چاول بسیار خوب مزه میده. اوقات زیاد چیزا د کار نیه. 1 کپ پودینه، 1 کپ سبز دنیا یا مساله سوس، مرچی سوس، 1 چند قاشی پیاز، 1-2 دانه گارلیک یا لسن. اما منشی امزی مرچی سرخی ثابت انداختم. اگر شما زیاد اسپایسی خوش دارین اورم میندازین. نمک، 1 قاشق بوره، 1 قاشق زیره. املی را 1 نیم گنټه پیشتر کده او را چند کده اما آوشی بدر کن. باقی پوستایش را پرتو کن. آوی املی را قدمی تمام مساله سوس، مرچ سوس، پودینه، تمام چیزا را من جاری بلندر انداخته. 1 چند دانه بادام، اخروت هم بندازین. بس سرش بند کرده برای 2 یا 3 منت بلند کنین. مزدار املی چتنی تیار است. من صاف سوترا جار انداخته. من فریج بلین برای 10 روزی خراب نمیشه. برای رایتا 1 کپ ماست، 1/4 کپ ما نمک انداختم. شما در مطابق تیست رو بندازین. 1 ریزه قاشق 1/4 نمیتره کٹی لال مرچ انداختم. 1 قاشق تیبل سپون بور انداختم. کم زیره هم بندازین. پودینه را کم بلند کده قطعه او را من شامل کدم. حالی برای 1-2 یا 3 منت شد قد هند بلندر بلند کن. مزدار رایتا تیار است. دخانه ترای کن اور مرا دمنه کامنتس بکن که اشما چطورم ده. تا دیگه دفعه اشما اجازت میخوایم. خیال خوب بلین. خداحافظ.